اینجا بزرگترین بازار ایرانه. تو این ویدیو قراره که با هم به سمت بازار تهران یه مسیری رو قدم بزنیم که هم حال و هوا اینجا رو ببینیم، هم مغازه‌ای که تو این مسیر هستن. هوا واقعا گرمه، خیلی هوا گرمه. من امروز خیلی یهویی از مترو خیام پیاده شدم، تصمیم گرفتم که از اینجا تا مترو 15 خرداد که میشه بازار بزرگ تهران با هم دیگه قدم بزنیم. این ویدیو سبکش واکریتمیه که اگه خوشتون اومد حتما تو کامنت واسم بنویسین که از این سبک خوشتون میاد یا نه. برای همین زیاد تو طول ویدیو صحبت نمیکنم. اینجا همونطور که از اسم متروش مشخصه، اسمش خیابون خیامه که یکی از قدیمی ترین خیابونا و اصلی ترین خیابوناست، چون که میخوره بازار بزرگ و 15 خرداد. اسم قدیم اینجا تو زمان قاجار جلیل‌الملک بوده، ولی تو زمان پهلوی شده خیام. حتما چنل من اگه سابسکرایب نداری همین الان سابسکرایب کن و لایک این ویدیو رو هم بزن. و گفتم اگه از این سبک ویدیو خوشت میاد واسم کامنت کن. من دیگه زیاد صحبت نمی‌کنم تا از این ویدیو قشنگ لذت ببرید. هوا واقعا گرمه، خیلی هوا گرمه.
مارکوردی دوست داره چیه؟